کتاب با خبر مرگ ایوان ایلیچ شروع میشه و در 11 فصل بعد داستان زندگی ایوان رو از کودکی تا نشستن بر صندلی قضاوت و سپس تسلیم شدن در برابر مرگ روایت میکنه. ایوان مرد موفقی که در میان سالی دچار بیماری سختی شده، در ماه‌های آخر هرچه در حافظش جستجو می‌کنه جز نخستین خاطرات کودکی، خوشی راستینی رو به یاد نمیاره و با خودش میگه شاید من آنطور که شایسته بود زندگی نکردم. ایوان ازدواجش رو رویای شیرینی میدونه که خیلی زود تبدیل به کابوس شده. نگاه تولستوی نویسنده کتاب هم به زندگی مشترکش همین بوده. البته تولستوی برخلاف ایوان وقتی متوجه میشه چند ماه بیشتر به پایان عمرش نمونده، در 82 سالگی همسرش رو ترک میکنه. تم اصلی کتاب مرگ و تولستوی اون رو در 58 سالگی نوشته. او در این داستان نمیخواد که به سوالات اساسی ما درباره این که اصلاً چرا به این دنیا اومدیم جواب بده، بلکه میخواد فانی بودن ما رو به یادمون بیاره که دلیلی بشه برای بهتر زندگی کردنمون. کتاب حدوداً 100 صفحه است. داستان بسیار جذابی داره و ترجمه‌های متعددی ازش موجوده. بین این ترجمه‌ها ترجمه سروش حبیبی به نظر میرسه که ترجمه بهتریه. اگه تا به حال از تولستوی کتابی نخوندید، کتاب مرگ ایوان ایلیش بهترین گزینه برای شروعه.